نمیفهمم واقعا یک آدم چند مثلا کجباس میشه. این چراغ بنزین خود چه پاره کده بهت میگم بس تا بنزین بزنه. نه این موتور فرانسه است، کم مصرفه مرا. حالا ما هر چی میگیم تو باور نمیکنی. میگم آقا ما با همین چراغ چشمک زن از مشهد تا خود نشابور رفتم. ای بابا آقا به جان مادرم باغچه بنزین زدم. چراغ چشمک زن حال درست بنزین زدم دیگه. ما پیدا میشه بالاخره یکی دیگه. واسه دیگه نه هم استمرار اینا همه ماشینا توری داره، اصلا بستن نمتنی بنزین بکشی. بابا نفوذ بد میزنی دیگه. بازه که دختر بیم شاید دیت پسر بغل جاده هم دیوار بسته. چی گفتی؟ پوش به جاده بسته قیافت دیگه نره. ثابت؟ همینجور بسته. ای والله هستی ای والله از این داشت مشتیای مصطفی. گوش کن نه موید مشتی سومش خواب ای دیمین هر کلیپ نمیم از رو پاره منه بار معذرت خواهی کو بره. بابا چی بره کلیپ به چی بنزین بده دیگه. ما حاضرم تا پمپ بنزین پیاده برم ولی پیشین نرم. بار معذرت خواهی کو بره. بابا یه واسم اینجا خودم میگیرم الان ازش. آقا سلام علیکم. هنوزم مرام و مردانگی نمرده. عرض ادب. قربونت. شاکریم. آقا یکم بنزین داریم به ما بده؟ بنزین ندارم نه. خب پس بره چی وایساده؟ پاهم خسته رفته بود واسادم یکم خون تو پاهم بچرخه. ها خب الان این دور و برا پمپ بنزینی جایی اصلا آماده 80 کیلومتر باید بری بالاتر. 80 کیلومتر این چراغش روشن اصلا استارت نمیخوره. خب از این ور 10 کیلومتر پیاده کس کن. یک سوپر هست شاید دلش سوخت یک چالیتی بنزین بهت داد. خب این زحمت تا نمیشه ما رو ببرن تا همین سوپرمارکت. ما از این ور مسیرمه برار تو باید برگردی عقب. اصلا از این ور نمیرن. نه نمورو. خیلی خوب. ذاتت عشقه، مرامت عشقه، وجودت عشقه، کردارت عشقه، خودت عشقه. ما لفظ بازی نکن یکی تو گوشت نزنه ما. نوکرتم ما بریم که زودتر برسیم به اون ور داستان. چندی زنگ بزنی هنوز تازه رسیدم به سوپرمارکت. بس برم داخل اسم یارو که یونسه بریم نمیتونم باش رفیق رو خبرت بتون دافز. آقا یونس سلام چطوری؟ سلام داداش خوب هستی؟ خیلی ممنون. روبرایی؟ الحمدلله خدا رو شکر. بهتری ماشاءالله. الحمدلله 2 روز پیش آزمایش بودم سکته رد کردم یه خود بهترم. خدا رو شکر. میگم قیافت خیلی آشنایه. کجا دیدمت؟ نشناختی بره؟ میگم چهرهت آشنا هر چی فکر میکنم به یاد نمیاره. من بیچه همین روستای پایینم نگاه. روستای بیگدر؟ بیگدر. خانم مویم به چه روستای بیگدره؟ تو اسم چی بود؟ مصطفی. تو برار رضا بیگدریه؟ احسن. که باباش تو همون محله سر کوچه سوپر داشت؟ احسن. نگاه کن مصطفی جان تو به چه اینقدی نبودی؟ خب ما تو رو یادمه. ماشاءالله هیچ فرق نکردی. ماشاءالله شما هم تغییر نکردی. بزنم به تخته عالی پیکنیکه فرق نداره. خیلی خوب بمونده ای. تو اینجا چه کار میکنی؟ آقا یونس بنزین تموم کرده ایم خواستم ببینم بنزین نداری بهم بتی؟ بنزین تو جون بخور نوکرتم هستم. مگه میشه هم روستایی میره ما ول کنم اینجا مرد حساب به یک شرط. چه شرط؟ به یک شرط بهت بنزین مدام. چه شرط؟ ظهر نهار مهمون ما هیچ جاگ نداری بری. قبول؟ دست در نکنه بنزین بت چون ما با رفیقم هستم بعد برم. نه ما نمیذارم بری. نهار دعوت مایه. اگر نهار وامستی چالیت بنزین بدم. چش. نوکرتم هستم. دم شما گرم. بشین تا خیلی لطف کردی. الو هم بنزین اوکی رفت هم فکر منم نهار خانه یک نفر افتیه. حال بیایم تعریف کنیم.
خوش آمدین. سلام. به به جای دنجیه. قدم رنجه کردین. خوش زحمت آمدین. دم شما زحمت گرم دم شما. شما گرم. آقونس فقط یک سواله، نهار کی آمده برای؟ حدوداً یک 20-25 دقیقه طول میکشه. ببخش سوال منو شرمنده. نهار چی شیست؟ حقیقت به عیال گفتم از این سبزی های کوهی یک کوکو سبزی دلش براتون دم شما گرم. مثلا تو کوکو سبزی با این خونه سبز اصلا یک زحمت کشیدید. زحمت این حرفا رو نزنه چکر. جان زنده ما. باش. وظیفه چکر. بفرمید. مخلص. فقط آقونس یک کار داشت یک لازم ما در میشه. خدمت ببخشید. بفرمید. ببخشید. یالا بفرمید. بفرم. نگاه جان شرمنده و مو اگه خادم تنها بیوم نون خشکم جلو مگذاشتی حرفی نداشتم ولی با رفقم ریدروسی دارم اگه بتونی یک چلو گوشته یک چلو مرغه دیگه کف یک برنج با تون ماهیه او هم رو چشما. فقط آقای مصطفی جان یک کم طول میکشه. عیب نداره کوکو سبزی رو بیار ما تعبندی کنیم بعد پلو رو بیار چشم. دمت ما یک گرم. سری به غذا بزنم الان دمت بعد میگم میگم. دمت میگم چی گفتی؟ قزاره از کوکو سبزی تبدیلش کردم به پلو بابا بیا بشین آبرو ما رو نبر دیگه. شلوغش کرده ای خب کوکومو دوست ندارم خب دوست نداشته باشی. همین که بهت بنزین داده جا داده خودش کلیه. در گربه بازه حیای دیزی کجا رفته؟ در گربه ها یارو تو عرضیان عادیت بزوره ضرب المثل میگی بعدشون ای داره لطفی که مو بهش کرده اون داره جبران منه چی لطفی کردی؟ مگر اصلا تو مشناسیشیه؟ مونه اویی که با مو اشتباهش گرفته ببین چی لطفی کرده که الان داره تازه میخوام 7 تومنه که چک دارم پس فردا بزنم همی قرض کنم بابا نکن بابا بده نمیخوام آفت با بازی دوستم که میخوام قرض کنم باز بهش اصلا خیلی خوشم. شما درد اون نکنه. مسئله رو هم حلش کردم. خیلی لطف کرده بفرمید. قربان شما. دست شما در نگنه خیلی خوش آمده. دیگه چه خبر آقونس الان روزگار از امروی سوپرمارکت مگذرونی دیگه حقیقتا هم سوپرمارکت است هم باغ گردو. باغ گردو داشتی باغ یادش خیر باغ گردو باغ گردو رو که تازه گرفتم. پسته داشتی قبلا نه پسه نداشت. یک محصول داشتی هم پسر داشتی پسر داشتی درسته بله پسر. خوبه پسرت الحمدلله. سلام مرسنن خدمت. خدا رو شکر خدا رو شکر گردوها رو چیکار کردی امسال خوب بیبارش گردو بارش خوب بود. فروختم یک مقدار نقد گرفتم گذاشتم بانک. بقیه‌شون چک داده بنده خدا. بهترین کار کرده ای گفتی بانک بهت گفتم پس وردا چک دارم 7 میلیون نمیدونم از کی قرض بگیرم نمیدونم از کی قرض بگیرم دقیق میگم است میگم نمیدونم از کی قرض بگیرم راست میگم ولی یک چیزی رو قبول کنن الان نمیشه به کسی اعتماد کرد. این همش حرف آقیون است الان هم به طور مثال کلی شما خودت به مو اعتماد نمینی 7 میلیون پول قرض بدی چه حرفی میزنی؟ هم روستایی مایی مگه میشه؟ خدا خیرت شما رو کارت بفرستم 7 میلیون رو بزنی باز هم یک هفته دیگه ده حسابته باور کو گیرم آقیون است خدا خیرت بده بهتون شما رو کارته برای یک هفته دیگه؟ یک هفته دیگه ده حسابته باش بره کار رو اندازی چشم. دمت گرم ببخشین 2 تا از رفیقام بره نهار دعوت کرده بودم اون هم دارم میان. برم در باز کنم. راحت باش راحت بشین خواهش میکنم. عشق کردی بابا یاره تو خیلی آدم عوضی. چیش میخه اونجا ببینم کیان رفیقاش؟ بود تو چه این یارو داش مشتیه تو جاده ازش بنزین میخواستیم نداد. ها چه هرجامه رو میاد هی وقت بره ما اصلا وای به خوبی بشین بابا بشین فاز گرفتی کار به کار تو نداره بعدش هم تو الان با صابخانه رفیق دیگه کاریت نداره بشین الان میاد. ببخشم ما جلو رفتم. بفهمه به سلام داداشا سلام علیکم. سلام علیکم. مگه میشناسیش؟ ها برار اینا تو جاده بنزین تموم کرده بودن مدنی کیه؟ نه کیه بابا مصطفی بیگدلی. باباش اول روستا سوپر داره. برار رضا بیگدلی. شناختیش؟ این برار رضا بیگدلیه ها شناختیش؟ مگه میشه برار ما رضا بیگدلی رو نشناسم برار همین شغال شب عروسی برارم با کار دست پشت زدش
اسخای منو شما از کدوم بیگ دلیایه؟ الان ما کنم تو صندوق مقرم وسط قلم فهمی از کدو بیگ دلی یایم بخی برم مراره بهت بگم این بیا پرام برای این تو بگیده مراسم برای همین میانه نشتی بین کلیپ با که برده منو دارن منو میبرن جلوشو بگیر منو نبرن منو دارن منو میبرن جلوشو بگیر منو نبرن آینن من مسافرم گریه نکن پشت سرم بلال بلال بلالی بلالو بلال بلال بلالی بلالو مادر مدافظ بکنه یادالو